سلام. امروز درباره سیالکوت اینترنشنال ایرپورت است میخواندم. بسیار یک انوخه تجربه منی پاکستان بلکه منی ساوت ایشیا است. امروز خاطر ما میخواستم قد شما شیر کنم که منی پاکستان اینی کارارم دیگه مردم مونه و یک است برای مو مردم خاص طور پر یک بسیار کلان سبق است. اول بیل ما است شما یک چیز است نشو بدم. خب مثلا شما است یعنی منی سیالکوت اینترنشنال ایرپورت اگر شما منی وبسایت بورن امی بورد اف دایرکتورز شما کلیک کن دیگه شما یک لانگ لیست میده تو خنزین که است از ای تا زیر مختلف نمای یعنی دیگه ما سکرول داون ونو شما تو کن هر عمر آدم که است شما معلوم میشه دیگه من ریشتو بیریش جوان بس منیش تو زنم است بس اکثر از نار تو که دیگه میتر مطلب آدم که است منی معاشره از مو است اش مو میگن منیش چه یک ولو خاتنور ده تا که است ما که است منی زینشون خو چرا ما که است میخوایم میر که است نشود میاد چرا که لیست زیر تابری ما میخوایم شما یک چیز دیگه که است نشود که که است بسیار مر شاک لگید بلکه مر یا خو اینج ما مطلب اینی چیز است آرتیکل که مطلب آرتیکل د 2006 که است پابلش شده لیکن خود از ایرپورت دوباره از ایرپورت است که ایرپورت چون که است بحال شده دیگه دنزی لاین چه گرش موبایل نینچ که لکایی است که سیالکوت اینترنشنل ایرپورت که است یک کمپانی که 223 تنه دایرکتورز داره و هر کدام از این دایرکتورز که است روپیز 5 میلیون که است 5 میلیون یعنی 50 لک 50 لک که است د منیزی که است از پرایمری چیزا که است اینوستمنت برای از ایرپورت که است خرج کردن د دیگه زبان معنی از چیز است د دیگه زبان معنی از است که 223 نفر که است از منی چمبر کامرسی سیالکوت که است که ممبرشپ بدن اینا جمع شدن اول که است اینا پیش حکومت رفتن شما میتون قصه زیر که است بخوانین وبسایت که است مخالی شما رپورت بدم لیکن شما ما انکریج میکنم که خودون از شما که است کم دواره زی بورن گوگل دیگه یک لحظه شما کاست نمونه بله فون خو میتون بله کامپیوتر خو میتون یک لحظه بشین سرچ کن دیگه دا اینا که است اول پیش حکومت رفته که یار مود سیالکوت که است خود چون خبرین پوره پاکستان که است خبره که مشهوره مطلب سامان لیدر والا سامان که است جور نو چیزایی که چرمی جور منه و سامان سپورتس که است میتر جور منه دیگه علاوه از که است سرجیکل آلات که است جور منه و سامانایی که بله سرجری که است کار مای مدیکال والا دیگه اینا چک یک شهر است که بنیاد بله اکسپورت است دیگه اینا حکومت رفته گفته یار مو که سامان از اینج بگری تا کراچی رفر مثال از اونجی مو دیگه کاستی بله زمین که است دمرا سکیوریتی شو دیگه یک است بریز مو کلو کاست مشان بلیز مو کم هردل است مو که است اینترنشنال ایرپورت زره در یک سامان خور که است زینج خود سیالکوت هی که است مو چیزا کنی باز حکومت گفته مو که است پیسه نداره دیگه امروز خاطر اینا خودون چی کسته رفتن کنسلتنسی کردن دیگه مشوره گرفتن از کمپانی ها کسته و اینا کسته امزی نتیجه رستن که بیا مو خودون مو کسته پیسه سی ایرپورت رو میده و ایرپورت رو کسته جور منی دیگه هر کدام از اینا کسته 50 لک روپیه یا 5 میلیون روپیه کسته یعنی اگر شما باورشون نماینج باورشون هایلایتم تو روپیز 5 میلیون دیگه یک کسته کی شده ده مطلب حساب کنو که مطلب 2001 ایرپورت کسته مطلب مو کار شی کسته آغاز شده زمین چیر کسته البته کسته حکومت ده انجینر کسته موگا کسته تقریبا کسته حکومت 230 میلیون روپیه کسته حکومت مو زمین را خریده بده برای از کسته که 1050 ایکر زمین است به هر حال حکومت گفتم تا ما شما زمین میدم برای شما زمین میخرم لیکن ایرپورت باید کسته خودون چون جور کن ایرپورت باید کسته خودون چون کسته رن کن دیگه تو کو مثلا کسته 223 نفر ما خالی این میره میخوایم بار بار ریپیت کنم هر کدامش کسته چی خاص 5 میلیون روپیه امروز ما خانه را کسته د بیروری پرسانم یک نارمل ایوریج خانه د بیروری کسته 2 کروڑ روپیه قیمت چسته یعنی دمنه پاکستانی روپیه کسته 20 میلیون روپیه پاکستانی یعنی هر بورد دایرکتور که 223 نفر از اینا کی داده دیگه تو هر کدام از 5 میلیون یعنی برابر یک چهارمی قیمت یک اولی د بیروری که است اینا اینوست کردن 223 نفر جا کشتن یک اینترنشنال ایرپورت که است جور کرد دیگه ما نمیگم که مو که است از رگم بورن که است یک اینترنشنال ایرپورت که است د کویتا جور کنه نه ذره د زونی است چرکی رنگی سیالکوت اوری که است مو چرمی سامان جور نه از رگو بشک است مثلا بورد جور نه چوار جور منه
لیکن اون قسکلان پیمانه نمونه که مثلا کس مو زرد ایرپورت اینترنشنال کس داشته باشی برای زو کس نه دیگه. لیکن رنگیم زناور کس مو میتونه گلو کارای دیگر کن تو خنال مثلا مگه ای اینترنشنال ایرپورت یعنی ما مطلب وبسایت شرکت شمار کس نشو میدم از بله چیزی کس که ما پس کنم بله خود ایرپورت اگر شما کس بورن تو خن بیل کم تایم کس میگره مطلب چیزا کنه دیگه مطلب خود اینی خود ایرپورت یعنی مطلب چیزای فلایتاش است تو مطلب کسته نه صرف پی آی ای منیزی کسته فلایت دبی کسته منیزی جاش میچله قطر ایرلاین است سلام ایرلاینز است عربیه کسته ایرلاینز است بغیر از او کسته امارات ایرلاین است دیگه تو کن مطلب می گلف کنتریز والا کسته زیاتی عربی ملکا خد پاکستان تو جزایش کسته زینشتام شبالم یعنی مطلب زیاتر سعودی عرب و دبی کسته و پاکستان کسته که می سامانار که من اشتابال میشن کسته چیزا کسته مور دیگه شما خود شما اندازه دین که 223 نفر هر کدامش کسته 5 میلیون ما بار ریپیت نم بسیار امپورتنت است که این مطلب تو کو اگر مردم بخواه شدنی است دیگه در نظر شما مطلب ما از چیزا پرسان میکردم می آرتفیشل اینتلیجنسی چیزا کسته که مطلب منی هزار تاون کسته چند اولی است بس بازو کسته مطلب کلکولیشن یمونه که مطلب مگه اگر شما بیستن ویکیپیدیا مونی خو ویکیپیدیا کسته چه که مردمالی کاینا اونج مگه آبادی ازر کسته 5 میلیون است چیز بخشش باشه 5 لگ است مثلا 0.5 میلیون کسته پاپولیشن چسته دیگه او لیکن خو آبادی پوره کویتا مگه تقریبا مطلب چند سال پیش کسته 1.1 میلیون بوده دیگه تو یار بگی 1.5 میلیون دیگه خو اگر مثلا 1 میلیون از او ازره باشه بس دیگه قوما خو 1 میلیون میشه مطلب پاسیبل میتونه شونه لیکن اون مطابق از سرچ زو دیگه مو اگزیکت نمبر ما خبر نی مطلب خالی اونگه اکچوال نمبر میتونه د منی هزار تاون کسته تقریبا 1 لک نفر باشه 1 لک نفر و میانگینی از اینکه مطلب اون ایوریج کی مطلب یک منی یک اولی کسته د منی پاکستان 6.5 نفر میشنه د منی مطلب پوری پاکستان اگر او کپش میشنه یعنی هزار تاون خود خبری که کلچر ازر مختلفه رسم و رواج ازر مختلفه میتونه تعداد چی کم باشه از 6.5 نفر کده لیکن اگر بازم تو مطلب اگر 6.5 نفر ایوریج بگیری یا میانگین که مو بگیری برای یک اولی کسته 1 لک نفر که شما تقسیم کنین تقریبا منی از کسته 15000 و چند اولی مشکست مو 16000 اولی بگیرین یعنی مطلب اگر هزار تاون کسته میتونه تقریبا 16000 دانه اولی کسته داشته باشه. خب ما چرا خواست می کلکولیشن کنم می کلکولیشن ما از خاطر از کسته می خواست پرسان کنم که همیشه کسته مونگی مسئله بیل بجلی است اول خو بیلا کسته کلوگران ما دیگه کسته چرا بلش انواع و اقسام تکسام از نو ازرگوی شکایتم داره که مطلب بجلی دیگه دوزینه بیلا از نرم کسته بلی ازر رینه خود ناانصافی شی اوور تکسیشن شی و غیره و غیره شم که علاوه از بجلی هم نیه زیادی تیما کسته مردم کسته میر شکایت نه خو اگر مثلا تو کسته مسئله میخوای مسئله بجلی 16000 خانه را کسته چیزا کنی برای تو چیز است چیز چوایسیز است خو حالا اگر مطلب شما پیش نماینده برن مگه کسته فدرال ایشو است چرکی بجلی جنریشن که است کارزوی دیگه و بڑا چرکی مطلب کارزوی دیگه مطلب از منی چیزی از موکست برو بداره خوالی مطلب ایرپورت اینترنشنل ایرپورت ای خو که پرایویت آوند باشه نه که سرکاری پرایویتلی آوند یعنی 223 نفر که دایرکتورز که مطلب شما نشون داد من شما خودم چم رفته میتونین منی وبسایت کست بورد اف دایرکتورز یعنی بورد اف دایرکتورز اون ما دماست که 5 میلیون ارکدم شکست اینوست کرده بزین ایرپورت نال رنم منه دیگه تو کن مثلا یک اینترنشنل ایرپورت خو مطلب فدرال دیگه اینا من پوره ایشیا کسته انوکا چیز است که مثلا چرا که نرمالی ایرپورت خو بسیار سیریس دیگه از لحاظ سکیوریتی هم کسته برای یک ملک بسیار حساس است که مطلب یک شهر مردمایش کسته یک جای کی میشم پوره شهر نه 223 نفرش کسته اینوست نو قص کټه اینوست هم نه ما گفتم 5 میلیون کسته د مقابل زو ازرگو یک اولیش کسته 2 کروڑ است نه این مطلب است که یک بلوگ ازرگو 223 نفر منی ازر چیز که ما شاید هزاران نفر منی ازر پیدا کنی که بیتن افورد کنه 1 کروڑ 2 کروڑ افورد بیتن مثلا کسته خو نیم کروڑ خیلی چیز نه د نظر از ما او تر قیمتا ما قیمتا یو لیر د هزار تاون تو اندازه میزنم اگر پیش مردم قص پیسې نه واشه خو زمیناس کجا خردم شي قزولیاش تور جوړم شه خو واسطه د حساب هزار است خو
بزنال مثلا اگر تو یک ایرپورت 223 نفر کسی جای که میشه حکومت در مطابق چی نگوشیت نه و خود تناخ نکردن مطلب ضرور خود مدد حکومت است من چیز است دیگه عالم اینجا اگر اینمی کانسپت را آیا از رگو د منی چیز نمیتن منی زر تاون نمیتن یار پیش حکومت برن خود از وسست برو به درمستان که است تمامی از مخابره که سیچویشن پاکستان اکانومی شي د سیچویشن رسال ما بریزی علیده ویدیو جوړنم که مطلب حکومت دیولپمنتال والا فند نمیتونه داشته باشه چرا قرض که میگیره از بیرو مثلا پیسه آی ام اف کی گرفته تو برای نمیگیره که مطلب برای دیولپمنت خرج کنه برای میگیره که سودی دیگه قرض ای خور بیده قرض منی قرض ډوب شدری ملک است و آبادی ملکم کلوش داره نه دیگه گفتم که مطلب یه علیده کانسپت لیکن ما صرف یه میخوام شما ټچ کنم که آبادی پاکستان دوگونه شده از روز که پیدایش خود پاکستان خو یا آبادی رفتار از این مزید کسته تیز میشه دیگه آبادی از بسیار تیزی پیدا میشه و وسایل کسته تقریبا ختم شده وسایل ریورس ری کم شده و آبادی کسته تیز شده و از واسه حکومت برو بدر بس چاره رایی کسته اگر شما طرف حکومت تو کنی مسئله حل شدنی نیه واحد راه کسته نمیسته که مردم خودون چه دیسته کارشن بس مردم کی منه عام غریب آدم خونه میتونه صحیح است بزمزو خاطر کسته تو امیتر که اینجی 223 نفر یک جای که میشن کدانش 5 میلیون روپیه 50 لک کسته میندختن یک پراجکت کسته استارت منن 2001 کسته امروز مطلب 2023 مطلب ماش مردرون شو که فانکشنال در او نه کسته در امور تقریبا سالانه 50000 نفر کسته اینا کسته تو ایرپورت کسته سرویسش کسته استعمال منه دیگه خو 16000 خانه را اگر تو میخوای برش بجلی گر ما صرف گب 1000 تاون میزدم می وعدل تو میتن بری مریا بادم کست استعمال کنی آیا تو میتنی تروی سولر سیل کست میر چرک سولر سیل خیلی آلریدی مردم ماس خاطر زی گبی سولر سیل میستم چرک یک چیز است که تور زردی پرمیت حکومت نمشه نه تور زردی کلان تکنیکل کارانه میشه که مثلا تو بگیار مو کست انجینیرینگ والا اکسپرتیز نداره فر مثال کست انجیمو عام الکتریشن دیگه مردم است درو اینستال نه بلی خانه د مریوادش نی ویلډینګ والا کست پایش جوړ نه دیگه کست مایون الکتریسیتی وان د بلی چتای خانه کست میزنه گوشمو زمین ندارن چتای خانه تمام 16000 خانه کست هر کدام چت چی جای سولر سیل است و افتاو خود کویته بسیار زیاد دیگه مثلا کست اوری اونجا بسیار کم میشه خب بس مطلب ما چیزا کدوم اندازه مطلب ما زدم دیگه مطلب ما چرکی اکسپرت الکتریسیتی نیم چرکی مطلب ما چیزانی میتونه اینجی کی کلکولیشن که مونی کلکولیشن ازی کست میتونه کم و زیاد باشه و صحیح نباشه چرکی کلکولیشن از ما تروی آرتفیشل انتلیجنس استعمال کردی یا مثال اینترنت استعمال کردم ما خود میں ایکسپرت نیم که مطلب من چیزا کن دیگه ما مطابق گوگل که مطلب پرسان کردم که یا مطابق ازی سرچ انجن ازی ای آی والا کسته که ما پرسان کردم مگه قیمتی 1 کیلووات کسته مطلب که قیمت 1000 کیلووات کسته که تو مطلب بخوای سولر سیل و دیگه انورترز و غیرش که تو انویست کنی 1000 روپیه کسته پر کیلووات پر دی است این میتونه مطلب غلط باشه کم زیاد باشه مطلب شما ایر بگین که مطلب اونا 1000 روپیه پر کیلووات آورز کسته پر دی است مطلب کاست ازو کسته خب اگر فر مثال منی پاکستان اون ایوریج یک خانه کسته روزانه 108 کیلووات پر دی استعمال نه اون ایوریج یک خانه ور کسته یک خانه یا یک دنولی اون ایوریج 108 پس اگر تو 108 ضرب 16000 که تو بدی 1.7 میلیون یا مثلا کسته چیزا کسته د دیگه زبان کسته ابدا لک کیلووات آورز پر دی کسته ضرورت داره الکتریسیتی کسته یعنی 1000 تاون اگر منیش مو اندازه بگی 16000 خانه است برای زو کسته تو تقریبا کسته ابدا لک کیلووات آورز یا 1.7 میلیون کیلووات پر آورز پر دی کست تو ضرورت داره یعنی یک روزانه کسته تو ضرورت داره اگر کاستی هر کیلووات تو کسته تقریبا 1000 روپیه باشه مطلب انستالیشن سولر پینلز و خدشی دیگه چیزا که ما اونا اگر تو کنی تقریبا کسته برای زو تو 1700 میلیون روپیه کسته تو ضرورت داری 1700 میلیون روپیه مطلب ما تو میگم که
मतलब एस्टिमेट के मालूम नहीं ना कस्ता ज़िरे गूगल व ज़िरे इंटरनेट हस्ता मा एक्सपर्ट नहीं मनेजी दगे नंबर में तने कम ज्यादा चना लेकिन खाली एक अंदाज़ा शन कि मतलब मोर चकस पैसे ज़रूरत मुशे कि कर फॉर्म साल में खाई मसले बिजली हजार टाउन हल कनी दगे मुताबिक कि गूगल कैलकुलेशन आज ना कस्ता 1800 मिलियन रुपया कस्ता ज़रूरत मुशे دقه یال اگر 1700 میلیون روپیه اگر شما 1000 نفر باین مثلا ما گفتم که یک خانه دمنی 1000 تاون تقریبا 2 کروڑ روپیه یا مثلا 20 میلیون روپیه قیمت چسته دیگه فر مثال منی از یک هزاره خانه شده خوی تر منی از رگو شاید هزاره دنو تر آدم ملاوش نه که هر کدام شی افورد بیت نه مثلا 1 میلیون روپیه کسته بس ما گفتم اگر فر مثال اینجی 1000 نفر با یک جای کیش نه کمپانی جوړ کنه نه مثلا یک کمپانی کی تو جوړنی مگر یار مو یک کمپانی مو میخوای الکتریسیتی پرودوس کنی سولر سیل کسته دیگه او شیر یک کمپانی یک اونر نه مطلب شرکت نورمالی کمپانی که مشه اونر از یک بلوگ است اونر از میتونه منی هزارات نه باشه اونر از میتونه یک نفر باشه اونر از میتونه 100 نفر باشه اونر از میتونه هزارات 10000 دانه باشه دیگه هیچ کس اگر او یک کمپانیش نه که 1000 نفر یک جای کیش نه دیگه 1000 نفر یک جای کیش نه کمپانی که بگیار مو الکتریسیتی پرودوس منی زی کسته چند کاست میشه پر نفر کسته 1700 میلیون روپیه کسته توتال کاست دیگه ورتو تقسیم 1000 کی کنی هر آدم کسته عبدالله ولیش ماه یعنی اگر 1000 نفر هر کدام شی عبدالله روپیه کسته انویست کنه عبدالله یعنی 1.7 میلیون عبدالله دیگه یک خودشون اندازه دن که یک اولی شمو کسته اینجا در او گپ شمیزدن نو کسته 2 کروڑ یعنی کسته 200 لک کسته مشد دیگه مطلب یک کروڑ تو مطلب 100 لک مشد اینجا مگه اگر تو یک یعنی عبدالله یک 1.1 میلیون کسته بگیری یعنی بسیار یک ریزه ایمانت یک گولی کسته یعنی گولی کسته قیمت 2 کروڑ روپیه است اینش طور درو کسته یعنی یا 20 میلیون است اینجا 1.7 میلیون کسته طور درو ما گپ خور پیت میگم که از خاطر ذکی او قص کټه ایمانت نه قص کوم سوچ نه اگر مو بگی 1700 میلیون مرد ما گوشش کسته چیزا با یا 170 کروڑ روپیه کسته میشه لیکن اگر مو 170 کروڑ روپیه تو بلی 1000 نفر تقسیم کنی کسته هر کدام شی کسته فول کم اماونت کسته میشه یعنی تقریبا عبدالله پر آدم دیگه او قزمنی 1000 نفر بسیار زیاده منی 1000 تان ماگم شاید چیزا باشه دیگه او یک بیزنس است مثلا یک کمپانی که تو میخوای کسته استارت کنی چیزا کسته بازوختنی که مثلا تو عبدالله خود دی رافت او مثلا تو یک کمپانی دیگه شیرز است تو اون منی پارت است که مثلا خطور امی که بیل بجلی رو تو جایزی که وابره میدی اور تکسیشن و بجلی هم شمار سرویس نمیده شما میتونین هر کدام شما کسته پر گوگل دیگه مطلب میتونه کاست یوری کنه ما اگزیکتیم چه که ما اکسپرت نیم و آدمایی که کارار منه که مطلب انجینیرینگ الکتریسیتی رو میخوانه و منی بیزنس است و نازم که بهتر میتونه اونا مر بگه یار ایماونت است غلطه یا کم یا زیاده از که میتونه کم ترش نه زیاد ترش نه وش ما گفته نمیتونم لیکن اندازی از ما که مردرو که مطلب کلکولیشن کردم که یار مردم از مو افورد میتونه آیا مطلب امی مسئله بجلی برای 16000 خانه ما خبر نیم شاید 16000 زیاد باشه شاید 30000 خانه باشه ما گفته نمیتونم چرا که یک استیمیت لیکن فرض کنی که اگر 16000 خانه باشه چه قصد کاست میشه دیگه 1700 میلیون منی 1000 نفر اگر اینجا بایر کدام شه اینوست کنه هر کدام شه عبدالله یا 1.7 میلیون کسته اینجا اینا چه قصد خرج کرده اینا 5 میلیون اور 2001 ما درو گپش میزنم یا خود 2023 که قیمت پیسه فول تاپ کرده او زمان قیمت زیاد بود دیگه شما اندازه دین که دمزید دوره که باوجود مقص گرانیش ده باوجود دمزید که قیمت ویلی پیسه تاپ کرده باوجود دمزید که اگر اینجا 1000 نفر جمع شونه و هر کدام از نکسته 1.7 میلیون اینوست منی خیرات نمیدی اینوست منی چرا که تو خو ایسیز کمپانی مش تو سو امیتنی اینوستمنت خورتو سودا کنی صبح کی پروفیت تو مای نه مثلا تو کی خانار کې الکتریسيتي د نخ بل بجلیش ما بدنال مثلا تو چتای اولیار کې استعمال منی او سیستم منی امریکا مثلا فر مثال مردما کسته الکتریسيتي کې جوړ نه ابو قص کې خانه تو بل سر سولر سیل منی ام قص کې تو استعمال خو تو استعمال ام قص کې تو استعمال نه منی ارچ قص کې اضافي تو الکتریسيتي پروډوس منی اور کسته سیټي کسته تور پیسې تور میده تو ریټرن مده چرک تو منی سیستم مورد دیگه اینجا مونم زوالام شه فر مثال او آدمای که منی اولیا که تو بله سولر چیزام نه اونار کس تو چرکی سولر سیل خونه او نه منه لیکن اولی خونه او نه تو مطلب است که صاحب تو اونار رنت
رنتال میدی، مطلب تو کس اونار خونده ولر تو کرایه میدی در ریزی که تو سولار سیل خور ابلی چیز زمانی باز اون مو کرایه رو مثلا تو حساب بلی بجلی شی کاونت منی و پروفیت شي دیگه مثلا تو کوم اولیا کس فای چیزام شو ویلیا اولی بالمر چرک سولار سیل دبلش لگیده ام مسئله بجلی شم حل میشه، ام کس نوکری و ملازمت کس برایشون پیدا میشه. تو مطلب یک چیز است که سولوشن ما نمیگم که میتر شونه شما میتن دیگه مدل برین دیگه مدل هزار نو سولوشن. مقصد از این ویدیو، مقصد از این گپ که ما بار بار ریپیتم که یعنی یک کار است که حل شدنیه، یک کار است که مردم ها باید لازمینه که میتر که ما میگم میتن از اینکه بهتر شونه فول بهتر طریقه شونه که هم مسئله بجلی حل میشه، هم شما یک کمپانی کست جورنین که کمپانی امروز اگر مسئله هزار تاون حل کرد میتن صبح مری آباد حل کنه، صبح بیتن کراچی کو مسئله دیگر حل کنه، دیگه حل کنه مثلا کمپانی دیگه یک مسئله تو یک جای یک مسئله حل کردی صبح دیگه هم یار بیا قدمو بزنس دل کو بیا مسئله زمورم حل کو موتور اینوست نی صبح حکومت مگتور مثلا تو بنیاد یک کمپانی رو میلی، بنیاد یک بزنس میلی، بنیاد یک نو کلچر میلی که مردم خو اگر مو مسئله بجلی حل میتن، شاید مو مسئله آورم میتر حل کن، شاید مو مسئله خوراک هم حل کنی، شاید مو مسئله صحت حل کنی، شاید مو کست صبح مسئله سکیوریتی رو حل کنی، ذره دیفسیت نشنه، ذره چک پوستایت نشنه دیگه شما میتونین یک بلوک مسائل دیگر هم کست دمزیس طریقه کست حل کنین دیگه. ما کست یک دفعه دیگه میخوایم ریپیت کنیم، یک دفعه دیگه میخوایم کست شما نشودم اینی کست سیالکوت اینترنشنال ایرپورت است، اینی حکومتی او نیه، اینی کست 223 نفر کست یک جای کی شده 5 میلیون روپیه انداخته اینی کست جور کرده، اینی پیش چیم شما اینی کست معجزه نی اینی دمانی پاکستان هی شده دگو امریکا نشده یا دمانی یوروپ نشده، یعنی آدمایش هم کستش مو میگن این باکولم است، جوانم است، زنم است، مردم است، ریشم است، شیوم است، هر رنگ آدم کستش مو کست دمانیشی میگرن دیگه. سر کست ما این مقصد این زی ویدیو علمی و دورم کست یعنی مطلب شما آرتیکل شم گرفته میتونن خانده میتونن امید منم که مطلب مین پیغام خور کست ما اینجا رسنده تنیسته باشم و مین پیغام از ما بیسیکلی این میسته که میتونین مسائل خو حل کن، لیکن یک نفر نه، شرطی که مطلب یک 1000 نفر جمع شونه، یک چند صد نفر کس جای کی جمع شونه و اینی که مطلب از را پیسه نداره، پیسه است دول او قص کټای وان د کار نمشه، شرطی که مطلب اینجی اراده باشه مردم همکاری کنه یک جای کی کنه. تشکر دوستا.